میخواد به گاری ببنده. حواست باشه کجا پاهاتو میزدی. هوا پر از مهه.
کوچه ها پر از چاله چوله است. اگه تو یه کوچه یکی بهت لبخند زد، فقط با یک لبخند پاسخشو بده. هیچ وقت چیزای شخصی تو به کسی قرض نده، به خصوص سنجا قفیاتو. اگر کسی توی خیابون صدات زد، سر تو بر نگرد، ممکنه هزار نفر دیگه هم اسمشون شد. ماما دواری هم آده است، چند لحظه دیگه شب میشه. ببینم شالگردن، شالگردن تو باید بلند و باریک باشه. فقط همچین شالگردن این که میتونه همه این گردن تو بپشونه. یقظ باید گرم و نرم باشه. هیچ وقت خلاف مسیر ما تف نزن. هیچ وقت با انگشتت آسمون رو نشون نده. هیچ وقت مشتت رو دیگه نیست نکن. گوشه یه برنگاه بازی رو نکنه، سیرا تو مشاهده نکن، پا به نریز ما را در آمد هر باز نخواب. وقتی هم توی خوابت قور باقا دیدی، حتما سعی کن بیدرشی. هر روز برام یه کار پستال بفرست، مراقب زانوهات و آرنجت باش. دیگه هم هیچ وقت بس به لکی سیاه فکر نکن. اصلا نزدیک اصبا نشو، هیچ وقت نازشون نکن. همین اصبا بودن که حیات کشتارگاه رو اشغال کرد. صبر کن، این پولو بگیر، ولی هماشو توی یه جیب نزد. ماما جیبام همشون دوخته شدن. میخک خانم، خودم با دستای خودم از موقع سربازخونه چیدمشون. ممنون آقا، لطف کنی یه جایی بذارینشون، هرچی از من دورتر باشم بهتره. بوی میخک حالمو به هم میزنی. میتونم روی میز بذارم؟ نخیر، بهتره بذارینشون توی این چمدون. ممنون خانم، من به شدت نیاز به استراحت دارم. ببینم، شما همون آقای گاریچی هستی؟ بله خانم، من همون آقای عکسدار هستم. پس شما بودین که رو پشت پنجره هی میرفتین و میومدین؟ بله خانم، ما بود. یعنی شما فکر میکنی کار خوبی یه افوز رو باید نگه دارین؟ نه خانم. به نظر من آدم هیچ حیوانی رو به جز ماهی نباید زیر بارون نگه داره. خوشبختم این حرف از دهن شما میشنوم. میدونید من عضو این لشکرم، بیشتر اوقات از جلوی پنجرهتون میگذرم. ما فکر میکنی پنجره ها گزینه خوبی برای ارتباط برقرار کردن با واقعیت باشن؟ شما اومدین یه خبر بد به من بدین، درسته؟ بله خانم، اما نمیدونم از کجا باید شروع کنم. اتفاقی برای پسرم افتاده. بله خانم، منو برای همین فرستادن، برای اینکه شما رو آماده کنم. میدونید آماده کردن روحیه یه آدم دیگه کار آسونی نیست. شما خودتون رو بزنین جای من، بعد از این پیکار بد خبر میان اونا شیر نشد یه آدم رو میزنن. ولی بنده خانم همیشه با ملاحظه و ظرافت کار میکنم، همیشه میتونم دردناکترین صحنه ها رو بزنم. با موفق شدم از سخت‌ترین لحظات امید را و میل به زندگی پدیدار کنم. حتی اگه همین الان شب میدونستم از کجا باید شروع کنم، میتونستیم در یک شهر آروم مدلنشین بشینیم و با هم گپ بزنیم. اگه میدونستید من چه نورهایی توی شخونه هایی با کاردانی و استادی نادر خودم به وجود آوردم، کلی دوست اینجوری پیدا کردم. ای خدا بگید دیگه پسرم مرده. بله خانم، پسرتون مرده. من روح انسان ها رو خوب میشناسم، دقیقا میدونم چه زمانی رو باید انتخاب کنم تا به خودم اجازه بدم با زخمشون بر برم. و باور کنید هیچ کسی این دنیا نیست که به اندازه من بلد باشه انقدر محتاطانه با این زخم بره. گاهی انقدر عمیق این زخم دستم که همون دم جلوی چشم زخم درمون شد. مرد راستش ترجیح میدم همه چی رو راست بهتون اعتراف کنم، همه چی رو، چون راز بزرگ من قابلیتم در قسمت کردن درد دیگران با خودمه. چون بنده خانم توان زشکی شدن بسیار زیاده، طاقت فرساست. واسه همینی که وقتی خبر وحشتناک با خودم میارم، درد دیگه چقدر انقدر عمیق تاثیر میذاره که اونا که خودشون بدبختی به سرشون اومده اولین کسایی هستن که منو دلداری میدن. خب منو نگاه کنید خانم، ببینید تو چه وضعیت هستم. فوری هستم، پا برهنه
با پوتین های خیز چون بنده خانم هرگز اجازه نمیدن. ساکت چیز ساکت آدمایی که شبا پوتین هاشون رو چهید نگه بودارن جنایت کارن لکن همه چی رو من جایی اشتباه کردم چیزی رو فراموش کردم متاسفم ممکنه چند جمعه رو با هم قاطی کرده باشم اما الان اصولا حرفم باید شما رو کاملا آروم میکرد نکرد؟ خب طبیعتا الان ما باید درباره چیزهای دیگه ای حرف بزنیم میدونید من کودکی سخت و نکمت باری داشتم آخه چه اتفاقی براش افتاد چجوری ممکنه شما مطمئنی شاید اسما رو توی لیستتون نه خانم من هرگز هیچی رو قاطی نمی کنم من همیشه خیلی سنجیده و مفید کار می کنم شما شاید پسرم رو میشناختی توی میدان نبرد می نه ولی یونیفرم تنش بود حتی اگه یادم باشه آستینا شده بود از خودش بود تحمل آستینا نداشت وقتی هم بچه بود همیشه آستینا شده بازم برام تعریف کنین با کلاه نظامیش خوشیم شده بود از خودش شجاعت نشون داد مثل شیر جنگی وقت نکرد به جنگه تازه سرشو تراشیده بودن یعنی چی؟ شاید بهش اسلحه ندادن بهش دادن خانم بهش دادن ولی نبود ازش استفاده کنه باور کنید اون تقریبا به هیچ دردی نمیخوره هیچی؟ هیچی واقعا هیچی؟ من از اون خبردار بایسته برای خبردار بایستادم واقعا عالی بود و من میتونم بدون اطمینان بگم در این حالت کلی هم استراحت میکنم چه فجی میشه لطفا یکم شیر آبو باز کنی صدای آبی که میریزه منو آروم با کمال میل این دیگه چجور آبیه؟ آب دیگه میخواستین چی باشه؟ سیاه خانم شما چجوری میتونید آب سیاه بخورید؟ نه گفتم میخورم گفتم کوش پسرم هم همینطور دوستای صدای چکیدن قطره های آب رو گوش کنه گاهی با هم مینشستیم و صدای چکیدن قطره های آب رو گوش میدادیم و حس میکردیم اینجور چقدر به هم نزدیکیم به خصوص شب و عصر و همه یک شنبه ها به صدای شیر آب گوش میدادیم پسرم خوب بلد بود چجوری شیر آب و با توجه به روحیمون تنظیم کنه وقتی خسته بودیم یک کاری میکرد که فقط قطره های کوچیک از دوره بچکن هرچی خسته تر بودیم فاصله بین قطره ها رو زیادتر میکرد پسرم در استفاده از شیر بسیار ماهر بعضی وقتا هم یه جوری تنظیمش میکرد که ساعتی یه قطره از درش میچید بعد آقا او پسر بچه عجیب و نمونه بود همون لحظه که به دنیا آوردمش میدونستم که پیوندش با دنیای واقعی پیوند متزلزلیه هرگز جیغ نزد حتی توی خواب همه یه روز بیدار میموند و شبا مثل مرخ میخوابید یه کم که بزرگتر شد میتونست آدمش بره برام شیر بخره و باور کنید همیشه با یه بچه شیر برمیگرد همیشه توی سایه راه میرم فقط توی جهان رو از خیابون رد میشد وقتی هم که نوجوان بود دوست داشت مگس بگینه و ماهی سیت کنه خلاصه بزن بچه خیلی خوب ساکت مثل یه دختر جوان تونست دست کم یه چیزی بیش از مرگ بگه آره گفت آخ گفت آخ آره گفت آخ یعنی دردش اومد ممکنه نه زیاد باور کنی خب پاره رد و پارش کرد نه زمان صلح بود زمان صلح؟ پس چجوری ممکنه؟ کی تونست اونو توی زمان صلح بکشه؟ اسب خانم اسب سرخ نه من که بهش گفته بودم نزدیک اسب نشد ولی شد دیگه من تازه گاری نونو برده بودم تو که به سرتون اومد طرف من اون یکی که عصب شد بهش کن چه عصب نجیبی عصبم توی چشاش زل زد اوه چه بد
یعنی حتی نتونست پوتیناشو امتحان کنه. دقیقا خانوم، من اومدم چیزمیزاشو بهتون تحمیل دادم. چیزمیزاش؟ کدوم چیزمیزا؟ خدای من انگار دارم خواب میبینم. چیزی از خودش باقی گذاشته؟ یک جعبه بیسکویت گذاشته خانوم. همین؟ همین. بدینشو به من. خوشمزدن مگه نه؟ بیسکویت های ارتشی هن توی یه سربازخونه ما بهترین بیسکویت های دنیا رو درست میکنیم. میشه لطفا دستور پختش رو به منم بدین؟ نه، چون دستور پختش روی جعبه نوشته شده بود که پارش کردی. اوه، نمیفهمم چه میگم. چند وقت که یه تیکه کاغذ که میبینم دلم میخواد مجالش کنم. خب دیگه خود نگهدار خانوم. نبازی قبرشی کجا؟ قبر نداره خانوم. منظورم اینه که جسدش کجا خاطرش کنم. جسدی در کار نیست خانوم. نمیخوامم اون مرده با هیچ کسش باقی نداره. دقیقا خانوم. غیر ممکن اون هیچ وقت آنچه کاری نمیکرد. راستش یکم خنده دار بود. سرتون مثل جریان هوا بیرنگ بود. میشه گفت بخار شده توی فضا گم شده زیر فشار برد. اینقدر کس کرد که دیگه تنها یک نقطه شد، یک نقطه ای که ناپدید شد. و من بهتون اطمینان میکنم که خانم هیچ فکر کردی که چقدر دنیای ما دنیای پاکیزه ای میشد اگه هیچ سربازی جسدش رو پشت سرش نمیداشت؟ اجازه میدی چی را بگو بندم؟ خواهش میکنم. بهتر شد. میخوام شما رو در سکوت تنها بذارم. بازم یکم بمونید. میتونم براتون یه جوشونده یه دنبال بایی درست. تو افلاده هست. ولی متاسفانه عکس منتظرمه. میدونید؟ وقتی بارو این قصه آف میشه. کلی عذاب را میده و دیگه نمیتونم تکنش بدم. اما اگه اجازه بدید گاهی میام به دیدنت. خدا نگهدار آقا. مراقب باشید در پایین رو محکم نکنید. کی بود؟ میخوام بدونم کی اینجا بود؟ کودکی من گذشت از خاکستری تا خاموش، از تکریم های دروغین تا کمبود مبارزه. پنهان می شدم زمستان در شکم خانه ای بزرگ که لنگر انداخته بود میان نیزارهای شمالی. تابستان نیمه برهنه اما به راستی متواضع سرخ پوست می شدم. من اینکه می دانستم که عموهای شکم سینم قلب دور مرا رو بوده بودم. کودکی من گذشت. زنان در آشپزخانه شام به شام پیر می شدن و من رویای چین را می دیدم. مردان پس از شام در دود تنباکو فرو می‌رفتند. ساکت و عاقل و اهل فلندر و مرا نمی‌دانستند. منی که همه شب‌هایم بی‌دلیل دو زانو انبوهم را می‌گریستم به پای بستر زیادی بزرگ. کی بود؟ میخوام بدونم کی اینجا بود؟
هیچکی نبود. هیچکی داره به هم کوبید. شنیدم چجوری داره به هم کوبید و بیرون رفت. هیچکی داره رو به هم نکوبید. شنیدم بازم روی خود دوشکنه رو پاشیدید. نمیخوای به هم بگی که اومد ها؟ داری دیوونم میکنی. چرا وقتی یکی میاد ما رو ببینه صدام نمیزنی؟ چرا همشون وقتی میرن بیرون دارو به هم میکوبن نه وقتی میان تو ها؟ چرا همشون مثل یه موش میان تو ولی وقتی میرن بیرون مثل یه خر دارو به هم میکوبن؟ شب کلاه تو کجا گذاشتی؟ چرا نمیزنی سرت؟ چرا همراهت نیست؟ سیگار کشید اگه نه؟ آره سیگار کشید. تا سیگارشو کجا قایم کردی؟ میخوام تا سیگارشو ببینم. کدوم تا سیگار؟ ایش اینجا سیگار نکشیده. پس چرا پنجره ها رو چفت کردی؟ تو که میدونی من بوی دود رو تحمل نمی کنم. این دود زباله هاست. زباله ها رو دارن می سوزونن. آه که این طور. میخوام آتیش زباله ها رو ببینم. میخوام شعله ها رو ببینم. آتیششو کن. آتیشی توی کار نیست. زباله ها رو دارن بدون شعله می سوزونن. آتیش زیرشونه. میترسم ایزابل. میترسم یه روزی هم ما مثل اون زباله ها بسوزیم. سال هاست که بهت میگم ما باید از اینجا دور بشیم دختر. برو بخواب. اگه میترسی برو بگیر بخواب. اگه ترس برات داشته بهتره بری بخوابی. خوابم نمیاد. وقتی چشمامو میبندم پوستم شل میشه. بیداری بهتره باور کن. من باید در زمان صرفه‌جویی کنم. میفهمی؟ زمان. زمان. حداقل چشماتو ببند. نکنه میخوای کور بشی. وقتی چشمامو میبندم خوابم میبره. من نمیخوام خوابم ببره ایزابل. دیگه تحملشو ندارم ایزابل. تو دیگه هیچ وقت منو بیدار نمیکنی. هیچ وقت منو بیدار بیدارت میکنم. نه تو هیچ وقت منو بیدار نمیکنی. چرا یه ساعت دیگه؟ نه دیگه نمیخوام بخوابم. وقتی که میخوابم میدونم که خوابم و فقط منتظر یه چیزی هستم ایزابل. منتظر بیدارم. میبینی پوستم چقدر آویزون شده ایزابل؟ آره پوستم خیلی آویزون شده. ایزابل تو داری به حرفم گوش میدی یا من باز خوابم؟ دلیلش اینه که تو بلد نیستی بخوابی. تو باید تا باز بخوابی. صورتت باید هوا بخوره. فقط باید ببینی نفس بکشی. اما اگه بارون بیاد چی؟ اگه بارون بیاد نمیتونم ببینی نفس بکشم. تو خودت خوب میدونی که من نمیتونم ببینی نفس بکشم. ایزابل بیا بریم یکم قدم بزنیم. بارون میاد. نمیتونم تو رو زیر بارون ببرم بیرون. میاد که میادی که من زیر بارون بیرون ببرم. هنده یه چهار داره زن میزنه. تو دختر بدذاتی هستی ایزابل. پشیمونم که پست انداختم. همه این رو واسه خانم هیلدا تعریف میکنم. برای همه تعریف میکنم که چه بلاهایی سر من آوردی. بیا بریم خانم هیلدا رو ببینیم ایزابل. بابا خانم هیلدا مرده. یعنی چی؟ از بیرون صدا میاد. از بیرون صدای پا میاد. اگه از بیرون صدای پا بیاد یعنی بارون قطع شده. بارون دیگه نمیباره. بیا میبرم تو تا. نه میخوام بازم بمونم ایزابل. میخوام یه چیز مهم رو بهت بگم. یه چیز خیلی مهم. امروز صبح من توجه یه چیزی شدم. روی ساعت دیواریمون. باور کن ایزابل. ساعت دیواریمون یه مشکلی پیدا کرده. من دقت کردم. هر بار که عقرب بزرگه از روی عقرب کوچیکه میگذره یه تیکه از اون دستکی میخوره ایزابل. خب بابا این چیزی که میگی غیر ممکنه ایزابل. ممکنه قسم میخورم ممکنه. الان 10 روزه که چشم از روی ساعت دیواری برنداشتم. تا الان 1000 بار اندازه گرفتم. ببین این هم نخشه. عقرب بزرگی همیشه همون اندازه است. اما عقرب کوچیکه هر بار کوچیکتر میشه. هر بار کوچیکتر میشه. تصور کن چه اتفاقی ممکنه بیفته دختر. ایزابل میشه من بازم بمونم؟ بله بمون بابا. الان چند شبیه دارم فقط خواب کمپوت میبینم ایزابل. به نظر تین عبدیه؟ باشه تعریف کن. نه تو ازم سوال کنی چیزی رو برات تعریف نمی کنم. برام تعریف کن چجوری با مامان اشنا شدی. فایده ای نداره. تعریف نمی کنم. نمیخوام تا بدون. تو رو خدا بابا. تو رو خدا واسم تعریف کن. خیلی ساده است. اومده بود توی یه بقالی چند تا کمپوت. چند تا؟ 15 تا. میخواست با این همه کمپوت چی کار کنه؟ من همین ازش پرسیدم. توی یه بوچه خلوت افتادم دنبالش و بهش گفتم
مادمازل شما میخواییم با این همه گمبو چی کار کنید؟ به هم گفت یه سوسک کسی با یه موش گوه یه دیوانه یه زنجیری تا چی؟ من گروهبان بودم این سبه اون چی؟ هیچی اون سوار اتوبوس شده منم پشت سرش سوار شدم شیش هفته بعد عروسی کردیم و شیش هفته بعد شیش هفته بعد جنگ شروع شد جنگ جهانی اول ازم سوال ببر سوال ببر سوال ببر از چی بابا جنگ رو بردی بی پدر و مادره تو آخرین لحظه من شکستن ولی مهم نیست به هر حال ما تعدادمون بیشتر بود و آماده تر بودیم الان دیگه آموزش نظامی مثل قدیمی ها نیست دخترم الان همه چیزه برای صندلی چرخدارت هم بهتره فنر احتیاج به استراحت داره مدال افتخار دو شاخم رو نشونت دادم میدونی چقدر سخت بود اون موقع ها یه نفر مدال افتخار دو شاخه بگیره اما الان به هر کسی میدنش نمیخوای من چراغا رو خاموش کنم چشمتو اذیت میکنه چشمای خسته خوب نمیتونم بخوابم مدال افتخار سه شاخه رو نشونت دادم میدونی چقدر سخت بود اون موقع ها یه نفر مدال افتخار سه شاخه بگیره اما الان به هر کسی میدنش نمیخوای من پودینه رو در بیارم پوتین ها سنگینن و اذیتت میکنن آدم خوب نیست پوتین به پا بخواه مدال افتخار چهار شاخم رو نشونه دادم میدونی چقدر سخت بود اون موقع ها یه نفر مدال افتخار چهار شاخه بگیره فقط ده نفر توی نبرد ترابزون چون سالم به در بردن فقط یکیشون مدال افتخار چهار شاخه گرفت چرا؟ بسه دیگه بدشون بذارمشون توی نه نمیدمشون رو آدم بذار ایزابل میخوام باهاشون بخوابم سرما میخوری یه روز با این همه آخرم یه سینت یخ میزنی تو دختر بدزاقی هستی ایزابل همه این را واسه خانم هیدا تعریف میکنم همین فردا پا میشم میرم دیدن خانم هیدا نگاه کن چقدر به خاطر مدال لباسات جل خوردن تو میدونی چطوری توی نبرد ترابزون چون سالم بدر بردم ها تو میدونی نه تو نمیدونی تو چطور میخوام خودت میدونی که میدونم نه ازم سوال بپرس سوال بپرس سوال بپرس خیلی خوب بگو چه جوری باشنا باشنا قره معلومه که باشنا یه شب تمام بین جسدهای پف کرده با متبرم شنا کردم امروز دوباره یه نگاهی به رودخونه انداختم احساس کردم هنوزم که هنوزه داره سایه های شناور رو با خودش میبره بیا ایزابل بیا بهت شنا یاد اول باید به آب عادت کنی بعد به هوا بعد به آتیش و بعدم به زمین چون باید یاد بگیری که همه جا شنا کنی دخترم حتی توی این دنیای وارونه میبینی امروز چقدر همه چیز متزلزله آره متزلزله چون هیچ چیزی مفصل نداره بدون مفصلم که نمیشه شناور شد میبینی چقدر همه چیز راحت داره فرو میریزه میبینی چطور ساعت آبی قدیمی داره ما رو فرو میبره تو باید یاد بگیری که همیشه روی ساعت شناور باشی همیشه روی ساعت شناور باشی آب دارید؟ یه پارچه پر هست آب دارید زلاله؟ بله عمیقه؟ بله گوش تاریکه؟ بله ایزابه؟ تو از تاریکی میترسی ایزابه؟ نه این عالیه دختر این عالی بهترین چیز برای یه شناگر ترس از آب تاریک ایزابل من از آب نمیترسم از هوا میترسم بابا بگو توی آب هوا هست آدم هیچ چیزی نمیدونه دخترم آدم هیچ چیزی نمیدونه باید همه آب تا تفره روشی اون موقع میفهمی که توی آب هوا هست یا نیست من یه نمیتونم این همه آب رو بخورم باید همه آب تا تفره روشی دخترم باید همه آب تا تفره روشی اون موقع که میتونی شناگر خوبی بشی ایزابل
این بهترین کاره. اونی که انتظار کشیدن و برده نجات پیدا میکنه. خانم ایفتا تنها انتظار نکشید، برای همین بود که زود تموم کرد. اونی که پرده های مخملی سیاه داره نجات پیدا میکنه، چون هر وقت بخواد میره توی تاریکی، هر وقت بخواد. یه وقت مزاحم نباشم؟ ابدا. ولی من منظورتون رو متوجه نمیشم. یعنی چی؟ یعنی هیچی یادتون نیست؟ خیر، ولی شاید به خاطر غروبه میدونی همیشه این ساعت سالم یکم برد میشه. شاید هم تقصیر نوره، ساعتیه که نور همه جا میلرزه. اینم مطمئنم به خاطر غروب خورشیده. شب همیشه اینقدر آروم میاد که حس میکنم پوستم روی گوشتم فشار میاد. عجب. ولی به فرمایی تو میتونید اینجا بشینید روی این چمنی. ممنون مادمازل، جای نرمیه. شما مطمئنی اشتباهی نیمانی؟ نه خیر، من هرگز اشتباه نمی کنم. حتی یادم خودتون به امروپید گاهی سری بهتون بذارم. واقعا؟ حرف زدنتونم به نظرم آشنا میاد. همین دیگه، غیر ممکنه من خودم همینجوری پاشم بیام اینجا. این چیه؟ این چیز ما بنده که همراتونه؟ مادمازل، قضیه شکم درازه. عجیبه، حرف زدنتون من یاد یه چیزی میندازه. حرف زدنمو دوست داری؟ خیلی، وقتی صداتون رو میشنوم انگار احساس امنیت میکنم. خب واسه اینه که من یک آدم روح‌افزایی هستم، خیلی زود با آدم‌ها ارتباط برقرار میکنم. حالا میشه به هم دیگه بگیم تو؟ خانم شما تا حالا به کسی تو گفتی؟ بله، در زمان کودکی یه خرگوش کوچولو داشتم. خیلی خوب، حالا نیاز نیست دیگه کودکیتون رو به یاد بیارید. از امروز حرف بزنید. میدونید؟ پیکلش کرد. میدونم. پدرم هر شب برام نبرد ترابزون رو تعریف میکنه. شما خودتون هم شده توی اون نبرد بودی؟ آه! لطفا دیگه در باره ترابزون حرف نزنید. همین الان از اونجا اومدم. پوتینمو نگاه کنید، گلش هنوز خشک نشد. خوب چشامو نگاه کنید، چشامو نگاه کنید. خانم من شبیه یه مرد، اما دیگه یه مرد نیستم. من چیزای وحشتناکی دیدم، چشمم برای همیشه نفرین شدن، مولاها توی مغزم موندن. پدرم چی؟ از پدرم چی میدونی؟ پدر که جون سالم به در برد. جون سالم به در برد؟ خدا رو شد. بله، پدرت این جون سالم به در برد. پدر شما یه قهرمانه و فقط و فقط هم به خاطر اینکه جون سالم به در برده. میتونم شما رو به یه فنجون هستگی زردآلو دعوت کنم قربان؟ ولی متاسفانه این میون یه اتفاق بدی براش افتاد. منظورتون چیه؟ کدوم میون؟ منظورتون کدوم میونه؟ میون راه بازگشت. البته از شدت فهمه یه عقلش پای از دست داد. یعنی چی عقلش رو از دست داد؟ یعنی دیوونه شد. چرا داشت تنها میومد؟ چون به آزمانده بود. اصلا نمیفهمم. بعدش هم که عصبه اومد. میدونی؟ هیچی نمیفهمم. فکر کنم به خاطر حواس این ساعت غروب همون شروب فشار میاره. آروم باشید باد بازی. آروم باشید. اگه بخوای میتونیم در باره چیزای دیگه یم گپ بزنیم. نه خیر. لطفاً به جای این حرف رو سعی کنیم یکم شیره آب رو باز کنیم. باز کردم، هیچی نمیریزه. تا تا بازش کنیم. جواب نمیده. بذار این باز بمونه. اینجوری خیالم راحت تره. حالا بفرمایید گوشم با شما. خودتون که میتونید مادمازل، راه دیگه هرچی درازتر باشه تنهاییش بیشتره. راه بازگشتن مادمازل لعنتی همیشه درازه. واسه پدر شما جنگیدم مثل آن خوردن بود، اما تنهایی راه بازگشت اونو خورد کرد. تازه این بار عصب هم دنبالش کرده بود. عصب خودش؟ هنوز نمیدونیم عصب کی بوده، نمیدونیم چجوری و به این آسونی جون سالم بدن برده. چیزی که خوب میدونیم اینه که قدم به قدم دنبال پدرتون میومده، دست و نشانه دنبالش کرده بود. هر روز، هر شب، وای عجب کابوسی. تصور کنید چقدر وحشت کن که صدای هنهنش مدام پشت گردنتون حس بشه. بله، وحشتناک. ای آقا، شما خبر خیلی بدی برای من آوردید. دیگه فکر نکنم این غروب آرامشم و دوباره به دست بیاد. همین دیگه. البته بین خودمون بمونه، جونم براتون بگه که عکس به حالش خیلی خوب نیست. فکر میکنم عکس به هم یه جورایی توی این ماجرا متزلزل شده. البته همون حدی که یک عکس بتونه متزلزل بشه، یک عکس بتونه متزلزل بشه. اما شما که میفهمید؟ خلاصه
علت کردم این صندلی چپدار بسیار مرغوب رو به پدرتون تقدیم میکنه. البته احتیاج داره یه دستی به سر روش بکشید، ولی خیلی گرم و نرمه. میدونم سال هاست که دارم سعی میکنم خورده نونای کلای زمین گیر کردن و جمع کنم، ولی نمیتونم. مهم اینه که صبر داشته باشید فاطمه. جنون پیرمرد آروم و ملایمه، حضورش گوشه ی اتاق مثل یک پرتوی نوره. راستش اون همیشه اینجوری بوده، مهربون و آروم، خیلی آروم. ببینید شاید هنوز توی دلش هیچی عوض نشده. وقتی داشت پیر میشد سعی میکرد از من فرار کنه، از این اتاق به اون اتاق میرفت توی ساکن مینشد پشت میز و ساکت غذاشو میخورد. تمام درهایی که باز میکرد بدون هیچ صدایی باز و بسته میشدن، تمام حرکاتش توی هوا هم میشدن. انقدر تنهایش عمیق بود که جوری تعجبه که بچه دار شد. خوابتون میاد؟ خیر، من بازن داشتم با چشمای بسته فکر میکردم. سرباسان آزادگرن که برگشتن خونه هاشون. چقدر بیمار همشون برگشتن. شیطون میدونه گاهی بیشتر از اون چیزی که رفته بودم برمیگردن. پدرم میگفت گاهی سربازهای آزادگر کنار سربازهای آزاد شده رژه میرن. این ممکنه؟ شما بهتر از کنار پنجره بیاد این بر. میخوام به آقل براشون یه بوسه بفرستم. بفرستید. هورا هورا بیهود است مادمازل. این سرباس ها کرن کر و کور، نوازنده ها دارن برای تماشا چیا میزنن. من میخوام اسبا رو ببینم. اسبا بی گناه هست، من خیلی دوست دارم اسبا رو تماشا کنم. این کارو نکنید مادمازل، این اسب ها دیگه اسب های سابق نیستن. همشون خیلی کینه توز و حریص شدن، زیر در پنجره ها کمین میکنن. فکر میکنین همین الانم در کمین ما نشستن؟ نمیدونم، شاید نشستن، شاید هم نشستن. خدا نگهدار مادمازل. به این زودی در این میری؟ دیره با من باید آدم های دیگه ای رو هم ببینم. وقتی رفتی خواهش میکنم در رو به هم نکوبیم. پدرم با کوچه این ترین صدا بیدار میشه. دایی من تو میترسم دایی یک کتاب رو باز کنم. روی من حساب کن. حساب کن. بیخش میکنم؟ کودکی من گذشت، از این خدمتکار به آن خدمتکار. متعجب بودم از این که چرا می روند و می آیند، و باز هم متعجب بودم از این دایره خانوادگی که از این مرده به آن مرده پرسه می زدند و جامعه سوگ می پوشیدند، و به خصوص متعجب بودم که من هم عضوی از این گله هم که مرا گریستن می آمد. گله ای که خوب می شناختم. چشمانم چشمان چوبان و دلم دل بره، و کودکی من خروشید، نوجوانی فرارسید و دیوار خاموشی به صبحگاهی فرو ریخت. نخستین گل از راه رسید و نخستین دختر. و نخستین مهربان. و نخستین ترس. باز میکردم، سوگند میخورم، سوگند میخورم که پرواز میکردم. دلم آغوش باز میکرد، دیگران دفع نبودم. میخوای پیرهن راه راه آلبانی تو بروشی؟ نه،
پیرن خودم. هانس تو دیگه الان خونه خودی. نه! اینجا به جایی هیچ چند بار بگفتم من پیرن خودم رو میخوام. اونجا هم سرهنگ اینو بیرون. چه توی زندگی و چه توی خدمت؟ یه ارتشی یه ارتشیه. یه ارتشی باید همیشه لباس رسمی تنش باشه و فقط به پیروزی فکر کنه. آدم نمیتونه روی پیروزی تمرکز داشته باشه اگه لباس رسمی تنش نباشه. کسی هم که به پیروزی فکر نمی کنه فقط یه سحن ما روی یه وزن مبتلا به جرمه. میگنم امروز یا فردادش میخش میکنم. من این دارم میخش. آسا جته. من از بی نظمی بیزارم. چون اینجوری نمیشه مبارزه کرد. مبارزه نظم. مبارزه همه جا هست. همه جا. جناب سرهنگ من. مبارزه طولانیه و بدون نظم طولانی تره. چون پیروزی فقط به نظم بستگی داره. و به ما. به همه ما. هر چی منظم تر باشیم پیروزی نزدیک تره. و مطمئن تر. فهمیدی؟ جنگ ملت ها رو پاک میکنه، روح ها رو پاک میکنه، خوب آخرش هم دونا رو انتخاب میکنه. دونای خوب رو، دونایی که هر دارن زنده بمونن، برجا بمونن، وجود داشته باشن، زندگی کنن. جناب سرنگ هم همیشه میدونه. ببینم تا حالا درباره جناب سرنگ با درف زدم؟ نمیدونم بگه جناب سرنگ شنیدی گفتم خانم هیدا چه نامه ای گرفته؟ دو هفته است که نمیخواد بازش کنه. جنگ آدم ها رو متولد میکنه. مردا، مردای واقعی همیشه از جنگ متولد میشن. تنها مرگ که ما رو نیرومند میکنه و تنها مرگ که ما رو تربیت میکنه. چون مثل یه چشمه. درست مثل یه چشمی که داره ما رو نگاه از این گوشه، از اون گوشه، از ما رست بایین، از همه جا مرد ما رو میفهمه. داور ماست. همیشه مرگ که ما رو سرمست میکنه. چون پشت ما پیروزیه. سه تا پسر داره که هر سه تاشون رفتن جبهه. حالا نمیخواد نامه رو باز کنه. همه یه روز توی خونش میمونه با پرده های بسته توی تاریکی. گاهی میره بیرون یه کم شیر بخره، نامه رو هم با خودش میبره. دقیقا همینه من این دیوان منم، خودمم. من رو منتظر بودی نزدیک هم تا کنار هم مثل یه قلب بزرگ، مثل یه قلبی که یه ها به شکل مهیبی قلب این نوعی بهمن. کی میتونه در برابر یه بهمن مقاومت کنه؟ هیچ کس. کی میتونه در برابر یه بهمن مقاومت کنه؟ هیچ کس.
دنیا باید یک تصویر داشته باشه، تصویر ما و نه تصویر ما، بلکه تصویر بهترین ما، بهترین از میون ما.
خبر شما شده.